درود بینندگان عزیز، این برنامه نویدی بامدادی است و من امریدین علیموف تا 10 دقیقه دیگر شما را با خبرهای تازه تاجیکستان و جهان آشنا می‌سازم. امروز سه‌شنبه 25 می است و ساعت در دوشنبه 11. نخست نظر میکنیم با سرخط خبرهای امروز. پوتین گفت مسکو برای کمک بعد دوشنبه و بیشکک آماده است. از پرستوی امسال تنقید کردند، مقامات قهرمانی دانستند. چرا نرخ سبزی یک باره 4-5 مراتب بالا رفت؟ پرزیدنت روسیه گفت که مسکو برای حل بحث‌های مرزی تاجیکستان و قرقیزستان محض توسط مذاکرات هر کمک ممکن را می‌رساند. ولادیمیر پوتین در این باره روز 24 می و در صحبت با صادیر جاباروف رئیس جمهوری قرقیزستان در سوچی اظهار داشت. جاباروف با سفر کاری به روسیه رفته است. البته وضع در سرحد تاجیکستان و قرقیزستان را خیلی با دقت و با نگرانی افزایده پیگیری کردیم، گفت پوتین و یادآور شد که چند پیش رئیس جمهوری تاجیکستان در مسکو بود و موضوع سرحد با او نیز بررسی شد. رئیس جمهوری تاجیکستان روزهای 8 و 9 می در مسکو قرار داشت. راه حل درازمدتی مشکلات را یافتن ضرور است تا با منفعت‌های هر دو جانب پاسخگو باشد، گفت ولادیمیر پوتین. روزهای 28 و 29 اپریل امسال در سرحد تاجیکستان و قرقیزستان صد خورد مسلحانه روی داد. مقامات تاجیکستان گفتند در این حادثه 19 نفر کشته و 87 نفر زخمی شدند. جانب قرقیزستان درباره 36 کشته و 154 مجروح خبر داد. تاجیکستان و قرقیزستان یکدیگر را به آغاز درگیری مسلحانه عیبدار می‌کنند. دادستان‌های دو کشور حادثه را تحقیق دارند. از 970 کیلومتر مرزی تاجیکستان و قرقیزستان بیشتر از 400 کیلومتری آن معین و نشانه گذاری نشده است. جنجال‌ها اساساً در منطقه‌های بحثناک بر سر زمین و آب و چراگاه سر می‌زند. داوران و فرهنگشناسان از سطح پست هنرنمایی و کلاً طرز برگزاری جشنواره تئاتری پرستو در تاجیکستان سخت تنقید کردند. مسئولان وزارت فرهنگ تاجیکستان در پاسخ به تنقیدها گفتند در شرایط محدودیت‌های وابسته به همهگیری کووید 19 برگزار شدن جشنواره خود یک واقعه مثبت است. 11 تئاتر تاجیکستان تا امروز نمایشنامه جشنی خود را پیشکش تماشابینان و حکمان جشنواره پرستو کردند. قرار است شام 25 می حکمان برنده جشنواره را اعلام کنند، اما روز 24 می در وزارت فرهنگ میزی گرد هنرمندان و کارشناسان در موضوع وضع و دورنمای تئاتر تاجیک برگزار شد. محمدالله تبرف رهبر گروه حکمان جشنواره پرستو در سخنرانیش از سطح پست نمایشنامه‌های پیشنهادی و تشکیل جشنواره انتقاد کرد. متاسفانه ما همین چیزا دیده ایستادیم که نه تئاتر ما نه پرستو در کار است، نه با پرستو تئاتری ما. چرا؟ چون که پیش از این وقتی که گپش برآمد که ما باید به منطقه ها رویم و بهترین اسپکتاکل ها را انتخاب کنیم، الکی یک قسم تئاترها ناراضگی خود را بیان کردند. آبیجان نظرزاده معاون اول وزیر فرهنگ تاجیکستان در پاسخ به چنین ایرادها گفت جشنواره پرستوی امسال در شرایط دشوار برگزار شد و افزود سال قبل تمام سیاره را بیماری فرا گرفت که تا حال نشانه های آن ادامه دارند. با این وجود ما قهرمانی نشان داده این جشنواره را برگزار کردیم. نباید فراموش کنیم که سال گذشته در بیشتری از تئاترها بسته بود. ما صداقت خود را به هنر نشان دادیم. هرچند حالا جشنواره پرستو در 2 سال یک بار برگزار می شود، هنرمندان تاجیک خواستار آنند که چنین جشنواره هر ساله شود تا شرایط برای تبادل تجربه افزایش یابد. تقریبا هر ماه ساکنان از بالاروی این یا آن محصولات شکایت داشتند و ظاهرا اکنون نوبت به سبزی رسید. یک بار بالا رفتن نرخ این محصولات نیازی اول در بازارهای تاجیکستان باعث نگرانی و ناراضگی ساکنان شد. همکاران ما مولا رجب یوسفی و شعلای عبدالله با بازارهای دوشنبه رفتند و سببهای بالاروی نرخ سبزی را فهمیدند. وفا عبدالرحیموف برای خرید سبزی به بازار دهقان دوشنبه آمده است. در مقایسه با یک هفته پیش او مجبور است سبزی را با نرخ 4 برابر قیمت خرد. دخترچم درجه این دوره نخریم نمیشه. این نرخ کی میدونه؟ حالا در بازارهای دوشنبه نرخ 1 کیلو سبزی از 8 سامانی شروع می شود. مسئولین بازار و فروشنده ها پیش آمدن چنین وضع را به کمبود محصولات ربط دادند. وقت از آنی که بهار خنک آمد، زمین که گرم نبود، یک مدت معین سبزی در جایش ایستاد.
وای وقت از آنی که انکشاف می آورد زمین باید که گرم باشد. تمام طلباتی که برای انکشاف سبزی خواجگی‌های دیخونی کرده بودند سبب یگانش همین یک دو هفته سرد آمدنی بهار بود. این فروشنده باور دارد که تا چند روز دیگر نرخ سبزی به حالت پیشتر برمیگردد. کوزی نو برآمدگی است مقصد کمتر است. همین هفته ان شاء الله 23 میشه گفتگان. حاصل خوب میشه میفروشه خودش. سبزی یگانه محصولات نیست که سال روان نرخش گران می شود. پیش از این نرخ دیگر محصولات نیاز اول از قبیل روغن، شکر، گوشت هم به طور قابل ملاحظه قیمت شد. این بالاروی نرخ‌ها در بازار دسترخوان مردم را پیش از پیش خردتر می کند. ما دکتر کار میکنیم 500 معاش میگیریم و موسر دمیتی، آب دمیتی، روغن دمیتی، صابون دمیتی، همه چی قیمتی. این یک دونه تخم خودشی چی نباشه یک نیم سامونه نمیرسه. همه نرخ قیمت. پرواز مستقیم شرکت هواپیمایی ایر استانا از شهر الماتای قزاقستان به شهر مینسک بلاروس بیکار شد. شرکت ایر استانا سبب‌های بیکارسازی پروازها را شرح نداد. قرار بود نخستین پرواز الماتا مینسک روز 31 می صورت گیرد. بعد فرود اضطراری هواپیمای شرکت ریان ایر در شهر مینسک و بازداشت روزنامه‌نگاری مستقل بلاروس رومان پروتاسویچ، اتحادیه اروپا نسبت بلاروس تحریم‌های نو جاری کند. ولادیمیر زلنسکی پرزیدنت اوکراین با حکومتش دستور داد که پروازها را با بلاروس کاملا قطع کند. روز 23 می هواپیمای شرکت ایرلندی ریان ایر که از شهر افینا با ویلنیوس پرواز میکرد که در فضای بلاروس اجباراً به زمین فرود آورده شد. مقامات بلاروس مؤسس صحیفه اینترنتی نکست لایف رامان پروتاسویچ را بازداشت کردند. نکست لایف اعتراض ساکنان بلاروس را که بعد انتخابات پرزیدنتی در ماه آگوست سال 2020 سر زدند انعکاس میکرد. منتخب تاجیکستان بازی دوستانه را در شهر بصره با تیم ملی عراق مساوی کرد. بازی بین المللی دوستانه میان دسته‌های منتخب ملی فوتبال عراق و تاجیکستان که شب دوشنبه 24 می در ورزشگاه الفیح شهر بصره برگزار شد با حساب مساوی 0-0 به انجام رسید. بازی با برتری میزبانان صورت گرفت ولی آنها از چندین لحظه‌های خوبی گلزنی استفاده کرده نتوانستند. فوتبال بازان تاجیک باشند اصلا از پای حمایت دروازه‌شان بودند. بنابراین بیشتر میزبانان به نیمه میدان آنها گذشته در جریمه‌گاه حالت‌های خطرناک را با وجود می‌آوردند. در بخش یک روز در تاریخ همکارم خیرمان بخازاده شما را با مهمترین تحولات تاریخی 25 می شناس می‌کند. بیست و پنجم می روزی کودکان بیدرک شده است. در تاجیکستان گاه‌ها حادثه‌های گم شدن کودکان رخ می‌دهند و قضیه ملیکه و سابرینا ارالوها در سال 2016 یکی از تکان دهنده ترین حادثه‌ها در تاجیکستان بود. سال 2018 وزارت داخلی تاجیکستان گفت که از 129 کودک بیدرک شده توانستند 112 نفر آنها را پیدا کنند. باقی در جستجو می باشند. آنهایی که از بیماری جاغر اذیت می شوند باید بدانند که 25 می روز جهانی غدود سپرشکل است. این سنه برای بالا بردن سطح آگاهی مردم درباره بیماری‌های وابسته به غدود سپرشکل و جاغر تأسیس شده است، چون که در تاجیکستان 10,000 نفر به جاغر گرفتار هستند. طبیبان میگویند استعمال نمک یاددار یک شرط مهمی پیشگیری از جاغر است و به همین خاطر در تاجیکستان قانون استحصال نمک یاددار هم قبول شده است. 25 می سال 2014 در شهر نیویورک آمریکا مراسم سپردن جایزه‌های بیگ اپل میوزیک اواردز برگزار شد و در این مراسم آوازخوان‌های تاجیک شبنم سریا برنده جایزه الماس، فرزانه خورشید آوازخوان بهترین در میان بانوان تاجیکستان و بهرام غفوری بهترین صدای مردانه در تاجیکستان عنوان شدند. بیگ اپل میوزیک اواردز برای معرفی و تشویق آوازخوان‌های شرق و خاورمیانه تأسیس شده است. بانک ملی تاجیکستان قرب سامانی را در نسبت از آری خارجی برای روز 25 می چنین تعیین کرده است.
این برنامه نوید بامدادی بود که من امریدین علیموف تقدیمتان کردم. دوامی روز همکارانم شما را با خبرها و گزارش‌های جالب و دیدنی آشنا می‌کنند. ما را پیگیری کنید.